الأبصار يا مدبر الليل والنهار يا محول الحول والأحوال حول الحال على أحسن الحال اللهم صل على فاطمة وعليها وبعلها وبنيها عید نوروز رو به همه شما همراهان عزیز تبریک عرض می‌کنم. به خصوص به خانواده‌های معظم و معزز شهیدان امیدواریم که خداوند صبر بده و اجر بده و شهداءان رو مورد رحمت و مغفرت خودش قرار بده. السلام علیکم الأخوات، السلام علیکم. توضیحات همه رو از خداوند متعال مسئلت کنم و سال مبارکی برای ملت ایران باشه با اتحاد کامل و با محبتیت انشاءالله این سال رو آغاز کنم و پیش ببرم تا آخر سال. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صبوری و عشق بود و امید. بهار رفت و تو رفتی و هرچه بود گذشت. دلم گرفته با این حال دلتنگیست. 1405 سال دلتنگیست. چقدر جای تو خالیست ای نوید بهار. بیا ببین که چه اندوهگین رسیده بهار. تو رفته ای و من از زنده ماندنم خجلم. کجا گذاشته ای رفته ای عزیز دلم.